این نمی زنها همش فاحشه هستند. بدترین زنهای روی عالم هستند. من ایره اثبات میکنم. آیا شما میدونید که زنی فاحشه چی را میگم؟ ما خیال میکنیم که زنی فاحشه همون زنی زیناکار است. زنا که کرد میشود فاحشه. البته زنی زیناکار بدترین نوع فاحشه است. ولی زنی که به حجاب به نمایش براید او هم فاحشه است. معنای فاحشه انجام دهنده کار زشت و بد است. زنی که به حجاب و با لباسهای شهوت انگیز به نمایش براید و مردها را بیقرار کند زنی فاحشه است. چون که به حجابی نیم برهنه پوشیدن کار زشت و بدی است و انجام دهنده آن فاحشه است. زنهای سراینده، زنهای بلاگر، عموما هر زنی که به حجاب لباسهای نیم برهنه میپوشه و به بیرون میبراید زنی فاحشه است. میخواهی نمیخواهی اینها زنهای فاحشه هستند. بعضی مردها خوب میدونن که در خانه هاشو چند زنی فاحشه است. ایرا خوب میدونن ولی پروایی ندارن. زنشون، خواهراشون، دختراشون همین خیلی فاحشه هستند. به نمایش میبراین و مردها را بیقرار میکنن ولی اونها پروایی ندارن. گویا دیوسی را به گردن گرفتگیان. اینها بدترین زنان روی عالم هستند. چون که پیامبر خدا چنین زنها را بدترین زنان خوانده است. در روایت بیهقی آمده است که پیامبر خدا درود خداوند بر او باد میفرماید بدترین زنان شما کسانی هستند که خود را به نمایش میگذارند. و در روایت مسلم آمده است که پیامبر خدا فرمودند که چنین زنان داخل جنت نمیشوند و حتی بوی جنت هم در مشامشان نمیرسد.